50 تومن بود. سواری خسته نباشی. فارسی ندارم. فارسی به زبون خودت بگو.
خبر عربی جا فارسی نزانی بله خوشمزه سر کن بخوریم دیگه یه کوچو بشه مگه بشه یه نشه میگیریم دونه چند؟ اینو دونی ساتون کوی تمام تهایی دیگه بونا در اینجا بونا داریم زیاد داریم یکی شبینه رقمی خلق من به دوستم بکنم بیا تو نه من میخوام بیا بخور خیلی زیاده بیا چجوریه؟ چند تازه درست کردیم آره خیلی تازه است دوغه دوغ محلی است نه داداش تو هم میبری داداش خیلی من دست من والا دوغ اینا دونی 150 تومن برو واسه خیلی بزرگی ای بیستی بگیرم خانم میگم چیزه آقا محمد که ما رو میشناسه یه اسکرین از کارتتون رو بگیریم براتون جابجا کنیم آقا محمد اصلا آبو نمیریزیم توش والا اصلا نه به خدا قبول داریم حرف اونجا هم هست آجا هی گوز که بینه ببرد جلد مشاهد میجه بخوره Zunukar biz beraber cici çağırıyor.
اسم چیه گفتی؟ الیه. چند سالته؟ 10 سالته. بعد این مدرسه هم میری؟ تو چند تا خواهر برادری؟ من 2 تا خواهر و یک برادر. یه برادر. میام که دوغا رو بفروشم. دوغ بفروشی؟ بعد وقتی که کسی نیست دوغ بفروشی چه کار میکنی؟ میرم پیش مادر بزرگ. پیش مادر بزرگ. کار دیگه هم میکنی؟ مثلا کمک میکنی به مادر بزرگه؟ بله. چه کار میکنه با کنار مادر بزرگه؟ مثلا ظرفا رو میشورم، کمکش میکنم که کمکش میکنی. اسمت چیه؟ محمد. همینجا زندگی میکنی دیگه؟ چند وقت اینجا زندگی میکنی؟ 2 ماه اینجا. همین اینجا سرد شبا آره؟ خیلی سرد شب. بعد اینجا چیکار میکنی؟ مشغول چه کاری هستی اینجا؟ مشغول چلو گوسفندور. گوسفند. چند سالته؟ 12. 12. مدرسه هم که میری؟ دوست داری بیشتر اینجا باشی یا همون روستا با شهر باشی؟ روستاها خوبتره ولی اینجا واسه گوسفندامون میام چلو. بهتر. دوست دارم مهندس. مهندس چی؟ مهندس یه چیزی میگن یادم نمونده. الکترونیک؟ اونم مادرته. چند تا بچه این؟ من؟ نه شما چند تا خواهر برادر داری؟ من یه خواهر دارم. یه خواهر داری. دماغ کسی شنه دامداریه. چند وقت اینجا دامداری میکنی؟ از بچگی دیگه بچگی. یا وقت زمستون هم اینجا یا زمستون نمیتونی اینجا؟ فقط 2 ماه اینجا. اینجا 2 ماه هم خیلی راحت برات میدونم. یا 2 ماه سخته؟ نه راحت. شما عشایر حساب میشین یا نه؟ کوچنشین اینجا؟ نه ما عشایر. 1000 تا گرفتم به وایسا. اینا کشکار خودتون درست کردی؟ بله. سلام. خسته نباش. اولاش غذا؟ اولاش اشغاله. نه غذا خوردین غذا. این توش چیه؟ سواری. برنجه. همینجا درست کردین؟ بله. چی بهش میگن؟ هنوزم چی بهش میگن اینا؟ کار رضا. همینجور به کردی بگو. سوار. سبوج. سوار. سبا. بیجی هم چند درست کرد بیجی سوار نزدانی بیجی.
سلام خسته نباشید. نعمایی و چون الان دو علم بین یک یوم بین یک جد دو جد برای گو خود یک جنو اری نوع خودی بیجه خدا نکن بیجه بو بخون هر یک سلام کرد بیجه بو کنو خوردن خوبه؟ بیجه نه اوه همیه خوردنی نیست خوردنی آب چشمه خوب باز خوردن خوبه؟ خوردنی اینا خوردنی چاره حالا او هم نیست؟ بیتره خوردنی این دارم گوهی آب نه چشمه خوردنی نیست خوردنی های آب چیزه میاره بخوره هم با برف ما به خوردنی اینجا بیجه بخواه خب تو اسم چیه؟ آیدا آیدا. چند سالته؟ نه 9 سالته. تو اسم چیه؟ سهرا صحرا. چند سالته؟ 13 تو چند؟ من دو من دومم چند سال اسم چیه؟ ساناس ساناز. تو اسم چیه؟ آلا آلا. آلا آلا. آره چند سالته؟ 6 6 هنوز مدرسه نرفتی؟ آره آره. امسال اوله راه بستم اگر نه ماشین رو میدادم اینجا راحت پر میکردم راحت ولی راه بستم. سلام خسته نباشین. سلام خوش آمدید. شما پدر جان چند وقت اینجا هستین؟ برای چی میان اینجا؟ 2 ماه میان اینجا. برای چی میان اینجا؟ برای دوشیدن گوسفند. دوشیدن. برای چرای گوسفند در واقع. چرا گوسفند؟ دوشیدن. پنیر، کره، همین میگیریم. از شاعر مرگوند. مرگور میشه به کردی. کرد. اینجا همشون کرد نشینن پس. همه کرد نشینن. بعد تو همین چادر هم زندگی میکنین دیگه. بله. 2 ماه اینجوری زندگی میکنین. راحت هم هستی، مشکلی نداره. اصلا
شما اینجا راحت ترین یا توی زندگی شهری و روستایی و امکانات باشه؟ امکانا فرق میکنه. با اینجا با روستا با این چادر فرق. الان اینجا خوب. اینجا خوب. راحت. یعنی دوست دارین اینجا رو واقعا؟ خیلی دوست دارم. از اول هم اینجا بودین، یعنی از بچگی؟ بابا پدرم، پدر بزرگم، پدر بزرگ پدرم. درسته. همش اینجا بود. همه اینجا بود. زمین مال من. بعد دیگه یاد گرفتین دیگه که اینجا رو از بچگی با این سختی ها، یعنی سخت براتون نیست به نظر؟ نه اصلا مال خودش. دخترتونه که نشسته دیگه؟ پسرم. فامیل هستین؟ سرمون من. درست. چند سالتونه پدر جان شما؟ سنم 57 سال میشه. 57. خب جوون هستین ماشاءالله. به نظرم 57 سال. 56 50. این لباسی که پوشین لباس خود چیزتونه دیگه، لباس اصالت خود اصلیه، لباس کرد اصلی. درسته. خورنوی حیا بفره انا برايو بفره هو بله بیا سایه